تا حالا شده به این فکر کنید که مرز توانایی‌های بدن یک انسان تا چقدر میتونه بره جلو؟ ما عادت کردیم محدودیت‌های خودمون رو باور کنیم، اما در گوشه و کنار این سیاره مردمانی زندگی میکنن که قوانین بیولوژی رو بازنویسی کردن. مردمی رو تصور کنید که بدون هیچ کپسول اکسیژنی مثل یک ماهی در اعماق اقیانوس قدم میزنن، یا قبایلی که در ارتفاعی زنده موندن که ریه های یک انسان معمولی در اونجا از کار میافته. اینها داستان‌های ابرقهرمانی یا افسانه‌های باستانی نیستند. اینها واقعی ترین روایت‌ها از کسانی هستند که همین لحظه در حال به چالش کشیدن طبیعت با ذهن و بدنشون هستند. توی این ویدیو از کانال برمودا قراره به قلمرو قبایلی سفر کنیم که سبک زندگیشون مرز بین واقعیت و خیال رو از بین برده. اولین قبیله مردم ارتفاعات کورووای هستند. در واقع اولین ایستگاه ما اعماق جنگل‌های پاپوآ در اندونزیه. جایی که اگه سرتون رو بالا بگیرید با صحنه‌ای مواجه میشین که شبیه به فیلم‌های تخیلیه. مردم قبیله کورووای تنها انسان‌هایی روی زمین هستند که خونه‌های خودشون رو نه روی زمین بلکه بر فراز آسمان و نوک درخت‌ها می‌سازن. ما از یک کلبه درختی معمولی حرف نمیزنیم. خونه‌های این قبیله گاهی تا ارتفاع 40 متری از سطح زمین ساخته میشن، یعنی معادل یک ساختمان 12 طبقه، اون هم با چوب، طناب و برگ. شاید فکر کنید این کار برای فرار از پشه‌ها یا سیلاب‌های جنگلیه، اما واقعیت عجیب‌تر از این حرف است. کورووای‌ها معتقدن ارواح خبیثه در سطح زمین پرسه میزنن و برای امنیت واقعی خودشون باید هرچی بیشتر از زمین فاصله بگیرن. اما چیزی که نام این قبیله رو در دنیا سر زبون ها انداخته شایعات ترسناک درباره آدمخواری این قبیله است. سالها گفته شده که اونها دشمنانشون رو میخورن، اما تحقیقات جدید نشون میده که این روایت ها بیشتر از واقعیت یک استراتژی برای ترسوندن غریبه ها و حفظ حریم خصوصی قبیله بوده. امروز کورووای ها در یک دنیای دوگانه گیر کردن، بین آسمان و زمین، بین سنت های 1000 ساله و نفوذ دنیای مدرن، تعادلی که ممکنه با گذشت زمان برای همیشه از بین بره. دومین قبیله مردم سنتینلن. حالا تصور کنید توی دنیای امروز که همه چیز با ماهواره ها رصد میشه، جایی وجود داره که ورود به اون حکم مرگ رو داره. در خلیج بنگال جزیره کوچیک به نام سنتینل شمالی قرار داره که ساکنانش 50,000 ساله که به هیچ غریبه‌ای اجازه ورود ندادن. تصویر ماندگاری از سال 2004 وجود داره. وقتی هلیکوپتر امداد برای کمک بعد از سونامی به فراز جزیره پرواز میکنه، با مردی روبرو میشه که پا برهنه در ساحل ایستاده و با تیر و کمانش به سمت هلیکوپتر تیر پرتاب میکنه. پیامی واضح و تکان دهنده که ما به کمک شما نیازی نداریم، فقط از اینجا برید. دولت هند هم نزدیک شدن به این جزیره رو تا شعاع 5 مایلی ممنوع کرده، اما این فقط برای محافظت از مردم نیست، بلکه برای نجات اونهاست. سیستم ایمنی بدن سنتلی ها در برابر ساده ترین ویروس های ما مثل یک سرماخوردگی معمولی هیچ دفاعی نداره و یک تماس ساده میتونه کل این تمدن رو نابود کنه. سال 2018 وقتی جان آلن چاو تلاش کرد برخلاف قانون به این جزیره نفوذ کنه، جون خودش رو از دست داد. جسد اون هرگز برگردونده نشد، چون سنتینلی ها هیچ قانونی رو به جز قانون خودشون به رسمیت نمیشناسن. اونها آخرین انسان‌هایی هستند که هنوز در عصر حجر زندگی میکنن و به معنای واقعی کلمه تنها ترین مردم روی کره زمینن. سومین قبیله مردم ماسایی هستند. قوم ماسایی قرن‌هاست توی شرق آفریقا بین کنیا و تانزانیا زندگی میکنه. این مردم به خاطر توان بدنی بالا و سبک زندگی خاصشون شناخته میشن. سبک زندگی که کاملا با طبیعت خشن اون منطقه هماهنگ شده. زندگی ماسایی ها بیشتر حول دام ها میچرخه. برای اونها دام فقط منبع غذا یا ثروت نیست، بخش اصلی هویت و فرهنگشونه. اونها به خدایی به اسم انکای باور دارن و معتقدن که دام ها هدیه‌ای هستن که از آسمون بهشون داده شده.
چیزی که ماسایی ها رو خاص میکنه فقط باورها و آیین‌هاشون نیست. بدن اونها به شکل عجیبی با این سبک زندگی سازگار شده. یکی از معروفترین رسم‌های ماسایی ها رقص آدوموه. رقصی که توش جنگجوهای جوان صاف و عمودی به بالا میپرن. این پرش‌ها فقط یک نمایش ساده نیست. بررسی‌ها نشون داده که ارتفاع این پرش‌ها معمولاً به حدود 50 تا 60 سانتی متر میرسه. نکته جالب اینجاست که این توانایی بیشتر از این که نتیجه تمرینات حرفه‌ای ورزشی باشه، از دل زندگی روزمره اونها میاد. از پیاده‌روی‌های طولانی، دامداری و حرکت مداوم توی دشت‌های ساوانا. رژیم غذایی سنتی ماسایی ها هم خیلی خاصه. غذاشون معمولا شامل شیر، گوشت و گاهی خون دام میشه. با اینکه این رژیم از نظر چربی و کلسترول بالاست، اما میزان بیماری‌های قلبی و فشار خون بین اونها نسبتاً پایین گذاشته شده. پژوهش‌ها هم میگن بخشی از این موضوع احتمالاً به ویژگی‌های ژنتیکی اونها برمیگرده. یعنی بدن بعضی از اونها طوری سازگار شده که چربی‌ها رو متفاوت‌تر تجزیه میکنه و همینطور توانایی هضم شیر رو در سنین بالا حفظ میکنه. چهارمین قبیله مردم باجائو و موکنن. مردم باجائو از شگفت‌ترین غواص‌های طبیعی دنیا. بدن اونها موقع غواصی طوری عمل میکنه که اکسیژن بیشتری به قلب و مغز برسه. یعنی دقیقاً همون اندام‌هایی که زیر آب بیشتر از همه به اکسیژن نیاز دارن. بعضی از غواص‌های باجائو هر روز ساعت‌ها زیر آب میمونن و فقط با یک نفس عمیق خودشون رو به عمق 10، 20 و حتی 30 متری آب میرسونن. چیزی که این کار رو ممکن میکنه فقط تمریناتشون نیست. بدن اونها با این سبک زندگی سازگار شده. وقتی شیرجه میزنن ضربان قلبشون به خاطر چیزی که بهش رفلکس غواصی میگن کنتر میشه. این واکنش طبیعی کمک میکنه بدن اکسیژن رو بهتر ذخیره کنه و در درجه اول به اعضای حیاتی برسونه. اما در کنار باجائو مردم موکن هم توانایی عجیبی دارن. توانایی که بیشتر مربوط به دیدن در زیر آب میشه. تحقیقاتی انجام شده که نشون میده بچه‌های موکن زیر آب دیدی تقریباً 2 برابر بچه‌های اروپایی دارن. اونها میتونن مردمک چشمشون رو بیشتر جمع کنن و عدسی چشم رو تا بیشترین حد ممکن تغییر بدن. این توانایی ذاتی و جادویی نیست، یک مهارت اکتسابیه که از کودکی و با غواصی مداوم در آبهای گرمسیری به دست میاد. موکن‌ها فقط شناگرها و غواصهای ماهری نیستن، اونها درک عمیقی هم از رفتار زیر دریا دارن. برای همین وقتی در سال 2004 آب دریا ناگهان عقب رفت، بزرگانشون خیلی زود فهمیدن که این یک نشونه خطرناکه. همون موقع مردم رو به مناطق مرتفع بردن و قبل از اینکه سونامی برسه جون خیلی‌ها رو نجات دادن. در نهایت برای قبایل باجائو و موکن اقیانوس فقط محل زندگی نیست، یک دنیای زنده است که انگار باهاش حرف میزنن و ازش نشونه میگیرن. و آخرین قبیله تبتی ها و شرپا ها هستن. در بالای ارتفاعات سر به فلک کشیده، جایی که مقدار اکسیژن تقریبا نصف میشه، 2 گروه از آدم ها زندگی میکنن که انگار برای این شرایط ساخته شدن. تبتی ها و شرپا ها. اونها فقط با ارتفاع کنار نمیان، بلکه در ارتفاع رشد میکنن. هم زندگی روزمرهشون پر از حرکت و فعالیته، هم خیلی وقتا خودشون راهنما میشن و بقیه رو از سخت‌ترین مسیرهای کوهستانی عبور میدن. طبق گزارش‌ها تبتی‌ها نسخه‌ای خاص از یک مدل ژن رو دارن. نسخه‌ای که گفته میشه از انسان‌های باستانی یعنی دنسوون‌ها بهشون رسیده. این ویژگی کمک میکنه تبتی‌ها سطح هموگلوبین رو خیلی بالا نبرن. نتیجهش هم این میشه که خونشون رقیق‌تر و روان‌تر میمونه و بهتر جریان پیدا میکنه و خطرهایی مثل لخته شدن خون در ارتفاعات بالا کمتر میشه. اما واقعیت اینه که قدرت شرپاها فقط توی دی ان ای خلاصه نمیشه. این قدرت توی فرهنگ، انضباط، شناخت مسیر، برنامه‌ریزی و مدیریت خطر هم هست. چیزهایی که نسل به نسل اونها منتقل شده. و در آخر باید گفت که این قوم‌ها فقط چند نسل عجیب و غریب نیستن. اونها سندی زنده از انعطاف‌پذیری انسان و توانایی شگفت انگیزشون برای هماهنگ شدن با طبیعت هستن. یعنی حتی وقتی طبیعت بی‌ره به نظر میرسه، باز هم انسان‌هایی هستن که بتونن خودشون رو با شرایط وفق بدن.
چه راز این قدرت توی ژن‌هاشون باشه، چه توی اراده و تجربه اجدادشون، اما یک چیزی رو به خوبی ثابت کردن. اونم اینه که خیلی از محدودیت‌های ما فقط توی ذهنمون تعریف شده. حالا شما بگید کدوم یکی از این قبایل بیشتر شگفت زدتون کرد؟